خسته‌ام مثل جوانی که پس از سربازی بشنود دوستش از نامزدش دل برده، مثل یک افسر تحقیق شرافتمندی که به پرونده جرم پسرش برخورده. خسته‌ام مثل پسر بچه که در جای شلوغ بین دعوای پدر مادر خود گم شده است. خسته مثل زن راضی شده به مهر طلاق که پر از چشم بد و تهمت مردم شده است. مثل یک پیرزنی که شده سربار عروس، پسرش پیش زنش بر سر او داد زده. خسته‌ام کاش کسی حال مرا میفهمید، غیر از این بغض که در راه گلو سد شده است. شدم مثل مریضی که پس از قطع امید در پی معجزه‌ای راهی مشهد شده است.